بار زده میتونم. محصلین عزیز سلام علیکم. جلسه هژدهم هست. در جلسه گذشته انواع وسایلی که در آماده ساختن زمین از آنها استفاده میشد همراه با شما بحث کردیم و به این جلسه هم انواع شخم از لحاظ عمق کشت و تعیین نمودن زمان شخم، آماده نمودن زمین از لحاظ کیمیایی و بیولوژیکی بیشتر با هم بحث میکنیم که شخم به چند نوع هست، چه قسم شخم زده میشه و به چه اعماق شخم باید زده شه. عمق شخم یا قلبه نمودن در زراعت مهم است نسبت به نباتاتی که ما کشت میکنیم، چه نوع نباتی باشه و چه نوع ریشه آن نیاز داره. بر حسب آن نوعیت خاک، نوعیت نبات، خاک عمیق‌تر ریشه نبات طویل‌تر میشه و حتما ورچند خاک سطحی تر باشه، عمق کمتری داشته باشه، قسمت های زیرین سخت باشه، ریشه نبات به قسمت های عمیق‌تر خاک فرو رفته نمیتونه. بنابراین بر حسب نوعیت خاک، بر حسب نوعیت نبات، بر حسب خاک که چی مقدار عمق داره نوعیت عمق تعیین میکنین. انواع قلبه از لحاظ عمق که به چند دسته شخم تقسیم میشه که یک قلبه بسیار عمیق هست که در این نوع شخم از دستگاه یا از همون ادوات ماشینری که فرزان زیر شکن ها هست عمق خیلی زیادتر و یا فال هایی که قوی تر هستن یا سفال ها عمق زیادتر چپرو میکنه و در صورت که بیشتر از 30 سانتی متر باشه عمق از نوع قلبه عمیق هست که بیشتر از 30 سانتی بسیار عمیق گفته میشه و بیش از ضخامت خاک زراعتی قسمت زیر رو میشه، یعنی بیشتر از قسمت ضخامتی که مواد عضوی خاک در از آن وجود داره، قسمتی از خاکی که با رنگ روشن‌تر هست، قسمت های خارج از قسمت سطحی خاک چپری میسازه و قسمتی از خاک بکر تحت الارض به بالا میاره و در فصل خزان این شخم اجرا میشه و برای ذخیره کردن مقدار رطوبت خاک مهم است که بیشتر برای احداث باغ‌ها و افزایش نفوذپذیری و از بین بردن لایه‌های سخت از قلبه‌های بسیار عمیق استفاده میشه. قلبه که عمیق هست حدوداً 30 سانتی متر برای نباتاتی که دارای ریشه عمیق تر هستند مثل رشقه، مثل پنبه، مثل لبلبی قندی در از این اعماق استفاده میشه. بهار یا خزان خاک‌های زراعتی زیر رو میشه به مقصد کشت نباتاتی که ریشه عمیق داره. و قلبه متوسط هست که بین 15 تا 25 سانتی متر در بهار یا در فصل خزان برای تهیه بستر جهت کشت غلات از آنها استفاده میشه. جهت زیر خاک کردن کود این قلبه ها محصر هست که تا به اعماق بتونین کود در ذخیره بسازین. و چهارمین قلبه سطحی هست که کمتر از 15 سانتی متر عمق داره و زیر خاک کردن کود و همچنین تخم که در مرحله نهایی آماده ساختن زمین و مرحله کشت هم در بر داره از این شخم ها استفاده میکنن که کاملا سطحی هست. تعیین موقع شخم در چی زمانی ما بیاین شخم بزنیم، زمین خود آماده بسازیم تا خاک ما متضرر نشه و شرایط زمین هم کاملا آماده برای شخم زنی باشه. این زمانی که فاکتورهای مثل رطوبت خاک مهم است. خاک نباید آنقدر رطوبت داشته باشه که وقتی ما شخم میزنیم خاک با حالت کلوخی ایجاد بشه که در آینده مشکلات به بار میاره. حتما باید موقع شخم بزنیم که خاک آنقدر مشبوع نباشه
از رطوبت و خاک به پای حیوان یا وسایلی که ما در داخل مزرعه استفاده میکنیم نچسبه و خاک باید وتر باشه. وتر به معنی گرو بودن. زمانی که اگر ما حیوانات یا وسایل داخل مزرعه میبریم دیگه خاک نچسبه. یا زمانی که مقدار خاک از مزرعه میگیریم داخل دست خود فشار میدیم، بعد از اینکه دست در باز میکنیم دوباره از هم جدا بشه، به هم نچسبه. این شرایط به نام وتر هست که زمان آماده ساختن زمین هست که فشار دادن دست تر میشه و به ضربه ضعیف پس دوباره میپاشه و کمتر یا بیشتر از این شرایط مطلوب نیست. بعد در این شرایط استفاده بشه. در بهار خاک‌هایی که خیلی ریگی زودتر از روسی به این حد میرسه. البته خاک‌های ریگی چون خلال و فج در از این خاک‌ها زیادتر هست، مقدار رطوبت به خود کمتر نگه می‌داره، بنابراین زودتر آماده برای استفاده از این مرحله میشه. ولی خاک‌های روسی، خاک‌های کله چون خاک‌های سنگین است، خاصیت جذب و نگهداری رطوبت در خود زیاد داره، بنابراین دیرتر به این مرحله میرسه و دیرتر به حالت وتر قرار میگیره. بنابراین در خزان اول خاک روسی، بعدا با خاک ریگی باید قلبه بشه که خاک های روسی گفتیم که مقدار رطوبت دیرتر دست میده نسبت به خاک های ریگی، چون خلال و فرج در خاک های روسی کمتر است ولی در خاک های ریگی زیادتر دیده بشه. موضوع بعدی نمودن زمین از لحاظ کیمیایی هست. به پهلو از اینکه ما اراضی را از لحاظ وضعیت فیزیکی آن آماده میسازیم، از لحاظ کیمیایی یا از لحاظ مواد تغذیه، مواد مورد نیاز خود گیاه هم باید آن را آماده بسازیم. نباتی که ما در اراضی کشت میکنیم چه نوع نباتی است و چه نوع عناصر غذایی نیاز داره، باید عناصر مورد نیاز آن شناسایی بشه و از لحاظ مواد غذایی خاک تست بشه که چه نوع عناصر در خود داره و چه نوع عناصر کمبود داره باید زیاد بشه. مدیریت مهم مواد غذایی و حفظ حاصلخیزی خاک در آماده ساختن زمین زیاد مهم است که زیادتر عناصر ضروری از منبع خاک تأمین میشه که خاک خودش منبع رطوبت، منبع مواد غذایی و منبع عناصر و همچنین منبع گازات هست که آنها رو به دسترس نبات قرار میده. برای ساختن مواد عضوی مثل کربوهیدرات ها، پروتئین ها، انزیم ها، هورمون ها، خود خاک یک منبع مهم است که آنها را تهیه و دسترس ریشه قرار میده. 17 عنصر ضروری برای رشد و نموی متوازن نباتات موجود هست که این 17 عنصر غذایی، عناصر متوازن، هر عنصر وظیفه عمده و مشخصی داره که وظیفه خود در یک قسمتی از نبات انجام میده. عناصر ضروری نبات بدون آن نمیتوان رشد کرد. عناصری که در مجموع 17 عنصر هست، نبات بدون از اینها چرخه رشد خود را به صورت درست تکمیل کرده نمیتونه و قلت آن باید تکمیل کرده. اگر عناصر در فاقد آن در خاک دیده میشه باید تأمین کرده و نبات هیدروژن از آب و کربن دی اکساید و اکسیژن از هوا و قسمت از همه جسم نباتات نیز از دیگر از عناصر دیگر از خاک جذب میکنه که در مجموع عناصر به دو گروه تقسیم میشه. 17 عنصر ضروری که به عناصر زیاد مصرف یا ماکرو نیوترینت یا ماکرو الیمنت و همچنین عناصر کم مصرف به نام میکرو نیوترینت یا میکرو الیمنت ها تقسیم بندی میشه که
مقدار مصرف و نیازمندی نبات به ماکرو الیمنت ها زیادتر هست نسبت به عناصر کم مصرف، ولی در مجموع برای تکمیل چرخه رشد به صورت درست باید هر دو عناصر تکمیل باشه و به دسترس نبات قرار بگیره. زیاد مصرف به مقدار زیاد برای نبات نیاز هست این عناصر و قلت آن به اکثر خاک ها دیده میشه، چون عناصر زیاد مصرف هست. نباتات مقدار زیاد توسط ریشه از خاک بیرون میسازه و خاک اکثرا فاقد یا به قلت از این عناصر روبرو هست که باید آنها تکمیل شد. که عناصر زیاد مصرف شامل 6 تا عنصر است که نایتروژن هست، فسفرس هست، پتاسیم، کربن، مگنیزیم و سلفر. یا جمله عناصر پر مصرف هست. به اینجا حرف A اضافی هست، متوجه باشین که کدام عنصر نیست. ما کدام عنصر به نام خود A نداریم. بران نایتروژن، فسفرس، پتاسیم، کربن، منگنیز و سلفر هست. 8 عنصر کم مصرف یا جمله عناصر پر مصرف هست که عناصر کم مصرف به 8 عدد میرسه و نباتات به مقدار کمتر این عناصر نیاز داره که مقدار کم اگر در خاک هم موجود باشه ضرورت آن را برطرف میسازه و اکثرا خاک ها قلت آن را نشان نمیدن، الایی که در بعضی از موارد خاص نیاز باشه که به صورت اسپری و معلول به نبات اضافه بسازیم. نقش و اهمیت فیزیولوژیکی از این عناصر کم مصرف هم زیاد هست و برای نبات مهم است برای تأمین شرایط چرخه تکمیل نمودن چرخه زندگی خود از لحاظ فیزیولوژیکی نیاز داره تا این عناصر تأمین بشه. شامل منگنیز، جست یا زنک، آهن و برون، مس، مولبدینیم، نیکل، کلورین از جمله عناصر کم مصرف هست که نباتات به این عناصر وابسته هست و آن را نیاز داره. مقدار آن از خاک کم هست که در صورتی که اگر نباشه خب میشه که اضافه بشه که تاثیرات روی نبات هم دیده میشه. در صورتی که مقدار اندک در خاک موجود باشه تکافوی نبات میکنه. توسط تخریب خاک هم این عناصر چون مقدار آن اندک است از خاک شسته میشه و از خاک بیرون میشه توسط عوامل مختلف از خاک شسته میشه و توسط آب به شکل گازات هم باعث مفریت هم میشه و همچنین به خاطر حفظ و نگهداری و حاصل خیزی خاک باید دوباره عناصر کم مصرف رو به خاک علاوه بکنیم و به دسترس ریشه نبات قرار بدیم. برای جبران حتما باید از کود یا فرتیلایزر استفاده بشه که برای به دست آوردن حاصل بلند ضروری هست که حتما باید ما از کودهای کیمیایی و همچنین از کودهای عضوی که منبع عناصر غذایی خاک هست و همچنین ساختار خاک رو بهتر میسازه از عناصر باید استفاده بکنیم و مقدار آن متناسب با خاک، چی مقدار کمبود هست، چی مقدار خاک نیاز داره و نباتی که ما کش میکنیم به کدوم عناصر زیادتر وابسته هست و همچنین حاصل متوقع در صورتی که اگر توقع دیگان ما بالا باشه حتما باید از کودها استفاده بشه، کودها بیشتر استفاده بشه در حد متوازن عناصر باید از رأس نبات قرار بگیره. انواع کودهای کیمیایی، کودهای حیوانی و کودهای نباتی یا کود سبز باید استعمال بشه که در ساختارهای فیزیکی و کیمیایی خاک ممد و مؤثر هست که باز
کودها هم به دو دسته تقسیم میشه که کودهای کیمیایی، دیگه کودهای عضوی که باز کودهای عضوی شامل کودهای حیوانی و کودهای نباتی هست که باز کودهای نباتی هم به دستجات زیادتر تقسیم میشه که باز اینا در مضمون حاصل خیزی خاک و مضمون مبادی خاکشناسی موضوعات مشرح شما میخوانه. خب این بود موضوع جلسه امروزی ما. امیدوارم که موفق و با عزت باشید. السلام علیکم.